ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار 16. وصف بیابان و رزمی گرشاسب بازنگی. بیابانی آمد ناگاه پیش، زی تابیدنی مهر پهناش بیش. چو دشتی که گروی بودی چرخ ما، در اون ما هر شب شدی گم زی راه. همه دشت سنگ و همه سنگ غار، همه خار ریگ و همه ریگ مار. هواش آتش و اختری تفته بوم، گیاهش هم از زهر و بادش سموم. نه مرغ اندرو دیده یک قطره آب، نه غول اندرو بوده فرزند یاب. ره سخت چون چنیودی تنگ و داز، تهی چون کفی زفت و روزی نیاز. درشتیش چون داغی در دل نهان، درازیش چون روزگار جهان. زرنجش بجز مرگ فریاد نه، در روح جنبنده جز باد نه. به پهنای گیتی نشیب و فراز، تو گفتی که فرش است گسترده باز. ز شوره درو پود و از ریگ تار، ز دوزخش رنگ و ز دیوان نگار. در این راه 10 روزه چون تاختند، بیابانی پهن از پس انداختند. برای چشمه آب دیدن چند، میانشان برآورده میل بلند. بران میل چوب زینه ساخته، 2 دست از فرازی سر انداخته. هر آنچ از هوا مرغ از گوناگون، بران برنشستی فتادی نگون. فرو ریختی هر دو پرش بجای، از آن پس نرفتی همه جز بپای. همه دشت از آن مرغ بود گرد گرد، فکندند بسیار و کشتند خورد. زمانی به هم چشم کردند گرم، از آن پس گرفتند راه نرم نرم. به کوه رسیدند سر بر سپیر، بر آن کوه دیژه برتر از اوج مهر. چمار رهش یک سر از پیچ و خم، گرفته بدم کوه و کیوان بدم. تو گفتی تنگ بود مگر چرخ ما، مرو را سران کوه و آن دیژ کلاه. بیابان زی 100 میل ره یک سره، گذر زیری آن بود اندر دره. در آن دیژ یکی زنگی پرستیز، که غول از نهیبش گرفتی گریز. به چهره سیاه و به بالا دراز، به دیدار دیو و به دندان دراز. تو گفتی تن و چهر آن دیوی زیشت، خدای از دم و دود دوزخ سرشت. سیاهی که چون جنگ برگاشتی، به کف سنگ و پل استخوان داشتی. ز کوه دیدبانش سرافراخته، ز 100 میل ره دیده برساخته. اگر مردم اندک بودی گر بسی، ابی باژ نگذشتی از وی کسی. پسی کوه شهر پرانبوه بود، بسی ده به پیرامنی کوه بود. همه کس بود از بیم فرمان برش، خورش ها همه تاختندی برش. به نوبت ز هر دیش کنیز چما، ببردی و کردی مرو را تباه. چو گرشاسب نزدیکی دیژ رسید، ز کوه دیدبانش جرس برکشید. سبک جست زنگی زیاوای زنگ، شدم مست و تاسه پر از می بچنگ. همان سنگ و پیل و استخوان در ربود، دوید از پسی پهلوان همچو دود. چنان نعره زد که کوه شد نوان، نگه کرد ناگه ز بس
پهلوان. دمان زنگی دید چون کوه قار، که ابلیس از او خواستی زینهار. سیاه کردی از چهره گیتی فروز، شب آوردی از سایه مهمان روز. به بالا چو بر رفته بر ابر ساج، بدندان چو دو شانه بر هم زیاج. دو چشمش چو دو گنبدی قیر فام، نشانده ز پیروز مینا دو جام. سری بینیش چون دو روزن به هم، کشاده ز دوزخ در او دود و دم. دو لب کرده لرزان به خشم و ستیز، جهان آتش از زخم دندان تیز. بسر بر شموی گره بر گره، چو بر قیر زنگار خورده از دیره. ز دیو است گفتیش رفتار و پی، در آزاب و رنگ از شبی ماه دی. سوی پهلوان چون که غضبان ز چنگ، رها کرد آن سیمن خار سنگ. سر از سنگ او پهلوان در کشید، از او رفت و شد در زمین ناپدید. دیگر ره برآمد پر از چین رخان، زدش بر سران شاهی شاه استخوان. بخستش دو کتف و سپر کرد خورد، به گورز اندر آمد سپهدار گرد. چنان زدش بر سر به زوری دو دست، که با مغز و خون چشمش از سر بجست. به خنجر سرش را ز تن برگرفت، سوی دیدبانش ره اندر گرفت. پیاده بر آن کوه چو نخچیرگیر، همه شد ز پس تا فکندش به تیر. بشد تا بدان شهر از آن سوی کوه، به پرسیش گرفتند گردش گروه. که با تو در این ره کی بود یارمند، که رستی ز دستی سیاه بگزند. چون این گفت کان کو مرا زیشت خواه، چنان باد غلطان بخون کان سیاه. سری زنگی از پیش ایشان فکند، برآمد ز هر کس خروش بلند. دویدند هر کس همه دید پست، گرفت آفرین بر چنان زور و دست. و تاراج دیش تیز بیشتافتند، پس گوهر و سیم و زر یافتند. به خیروارها عنبر و زعفران، هم از فرش و از دیبه بیکران. غریوان یکی ماه روخ دختری، از آن شهر بودش پدر مهتری. ببردند نزدی پدر هم بجای، فکندند دیش پس در زیر پای. پس هدیه گوناگون ساختند، به پوزیش بری پهلوان تاختند. بلابه شدند آن همه شهریار، که بر ما تو باش از جهان شهریار. نپذرفته یک هفته آنجا بود، سری هفته از آن شهر بر کرد زود. یکی پیک با باد همراه کرد، پدر را از این مژده آگاه کرد. ببود شاد اسرت سپه برفشاند، بدان مژده زر و گوهر فشاند. یکی هودج از ماهی زرین سرش، زده کله زر بفت از برش. بیا راست به کوه ژنده پیل، زد آذین ز دیبا و گنبد دو میل. جهان شد بهار چو باغ ارم، زبرگرد مشک ابر و باران درم. همه پشت پیلان درفشان درفت، ز دیبا جهان سرخ و زرد و بنفش. سواران همه راه بر پشت زین، ستاننده رطل از این و از این. ز بس بر هم آمیخته مشک و می، بر اسپان شده غالیه گرد و خی. برآیین آن روزگار از نخست، ز سر باز گشتند عقد درست. به هر برزن آواز خونیاگران، به هر گوشه دستبندی سران. هم از ره عروسی نو و شاهی نو، در ایوان نشستند بر گاهی نو. کشاد اسرت از بهر جفتی پسر، یکی گنج و یاقوت و در سر بسر. برو کرد چندان گوهرها نثار، که گنجی پدر بر دلش گشت خار. بران مهر کش بود صد برفزود، نهان زی پدر نامه کرد زود. ز کار سپهدار و آن فر و جاه، همه گفت از کار زنگی و راه. دژم گشت قیصر ز کردار خویش،
روان کرد گنج از اندازه بیش. 1000 اشتر آراسته بار کرد، 10 بارگی بار دینار کرد. ز زر افسر و یاره و تخت و تاج، به گوهر نگاریده تخت زیاج. 200 اشتر آرایش و بارگاه، از او 100 سپید و دیگر 100 سیاه. فرستاد پاک حسرت راد را، همان دخت و فرخنده داماد را. دیگر هر کی را بود سزا هدیه داد، به نامه بسی پوزش آورد یاد. ز بس خواهشش پهلوان نرم شد، از آزار دل سوی آزرم شد. به خلعت فرستاده را شاد کرد، به پاسخ بسی نیکویی یاد کرد. دیگر گفت گام رس کام تو، نگردم نجویم جز آرام تو. ولیکن بدان مرد بازارگان، ز نیکی بکن هرچی داری توان. بدان کو دل و جان رای من است، بدو هرچی کردی بجای من است. بود آینه دوست را مردی دوست، نماید بدو هرچی زشت و نکوست. فرستاد از این گونه پیغام باز، از آن پس همه بود با کام و ناز. از این پس شد آن مرد بازارگان، شه روم را تاج آزادگان. ز گرد گزین و از شه روم نیز، همه یافت هر گونه بسیار چیز. بگیتی بجز دست نیکی مبر، که آید یک روز نیکی ببر. بس جایها گفتند این سخن، که کن نیکی و بجیهم فکن. پشیمان نگردد کس از کاری نیک، نکوتر ز نیک و چی چیز است نیک. به میدان دانش به اسب هنر، نشین و ببند از ستایش کمر. وفاتر کن در ارادی بپوش، کمان از خرد ساز و خنجر ز هوش. بر اینسان سواری کن از خویشتن، پس اسبت به هر سو که خواهی فکن. ساختن شهر زرنج. چو بگذشت از این کار ماه فرح، بیامد به نزدیک آبی زره. ز اخترشناس و مهندس شمار، به روم و به هند آنکه بود نامدار. بیاورد و بنهاد شهر زرنج، که در کار ناسود روز ز گنج. ز گیل باره گرده اندر کشید، میانش دیژ سر به مه برکشید. ز پیرامن دیژ یکی کنده ساخت، ز هر جو و شهر آب در وی بتاخت. بسی رود برداشت از هیرمند، وزان جو و کاریزها برفکند. در این کار بود پهلوان سپاه، که از شاه کابل تهیم ماند گاه. پسر شاد بنشست بر جای اوی، بگردید از آیین و از رای اوی. خراج پدرش آنکه هر سال پیش، به حسرت فرستاده از گنج خویش. 2 ساله به گنج اندر انبار کرد، دیگر طعم کشورش بسیار کرد. بسی دادش حسرت به هر نامه پند، نپذرفت و بر پاسخ آراست چند. همیدونش دستوری فرزانه هوش، بسی گفت که این جنگ و کین را مکش. به 100 سال یک دوست آید به دست، به یک روز دشمن توان کرد 60. چو بود آشتی نو می آغاز جنگ، پسی شیری رفته می انداز سنگ. تن و جان بود چیز را مایه‌دار، چو جان شد بود چیز ناید بکار. تو این پادشاهی بیابی که هست، به از طعم می زین کنایت به دست. پشیز به دستی تو بهتر بسه، ز دینار در دست دیگر کسه. نگاه کن که در پیش آب است و چاه، کلیچه میفکن که نرسی به ما. جهان از پی آن فزایند گنج، که از تن بدو باز گردد رنج. تو گنج از پی رنج خواهی همی، فزودن بزرگی بکاهی همی. زیگر شاست در صد همه چرخ و بوم، ستوه شد ز گرزش همه هند و روم. شهان را همان نیست پایابی اوی، چی داری تو با این سپاه تابی اوی؟
چو آتش کنی زیر آتش درون، رسد دود زود از گریبان برون. مکن بد که تا بد نیاید زود، مدر و مدوزو تو را رشته سود. برا شفت و گفتش تو لشکر پسیج، ز پیکار و گرشاست مندیش هیچ. 2 سال است کشود ز درگاه شاه، به نزدیک آب زره با سپاه. به نوی یک شهر سازد همی، ز هر شهر مردم نوازد همی. به ما تا رسد گرد او در نبرد، ز زاول برآورده باشیم گرد. بودش ابن ام نام انبارسی، بدادش ز گردان 200 بار سی. فرستادش از پیش و سالار کرد، ز پس با سپس ساز پیکار کرد. گزید از دلیران دوره 40,000، 160 پیل از دری کارزار. بشد تا سری مرز کابلستان، بکین جستنی شاه زابلستان. خبر شد بری اسرت سرفراز، سبک خان لشکر ز هر سو فراز. برادرش را سرور هوشیار، پسر بود یکی نام او نوشیار. ورا کرد پیش سپه جنگ جوی، بر شهر داور فرود آمد اوی. جنگ نوشیار با انبارسی. به جنگ آن 2 سالار پیش از 2 شاه، رسیدند ز یکدیگر کینه خواه. 2 لشکر زدند از 2 سو پره‌باز، ببود دست جنگی دلیران دراز. سواران به یک جا برآمیختند، پیاده جدا در هم آویختند. سری خنجر آتش شد و گرد دود، چو آتش کز او جوش خون خواست زود. بغرید طبل و برآمد نبرد، برخشید تیغ و بجوشید گرد. نوان گشت بوم و جهان شد سیاه، بلرزید مهر و بترسید ما. یکی بزمگه بودی گفتی نرزم، دلیران در او باده خارانی بزم. غوی طبلشان زخمی بر بدسرای، دمی گاودون ناله و آوایی نای. روان خون می و نعرشان بانگی زیر، پیاده سری خنجر و نقل تیر. به هر گوشه مست افکنده خار، چو مستی که هرگز نشد هوشیار. چو یک روی پیکار پیوسته شد، ز گردان بسی کشته و خسته شد. دمان نوشیار از میان این نبرد، به انبارسی ناگهان باز خورد. برآورد زهراب گون خنجرش، به زخم ز تن ماند تنها سرش. سپه چون سپهبد نگون یافتند، اینان یک سر از رزم برتافتند. ز بس خیل زاول 3 فرسنگ بیش، برفتند و دشمن گریزان ز پیش. فکندند از ایشان بسی رزم ساز، چو خورشید شد زرد گشتند باز. همان گه شهی کابل اندر رسید، همان دشت و کو کشته و خسته دید. زدش ز آتش درد بر مغز و دود، که شب گشت و هنگامی کوشش نبود. تنی کشته انبارسی باز جست، برو روخ بر خون 2 دیده شست. یکی عود با زعفران برفروخت، مران کشته را تن به آتش بسوخت. همه از بهر آن کشته بر انجمن، بسی کس به آتش فکندند تن. سپه هر کجا کشتشان بود دیگر، همه شب بودن از برش مویگر. و یاری بر این نوشیار از سران، همان شب بیامد سپاه گران. جنگ شاه کابل با زابلیان و شکسته شدن اسرت. چو بازی سپیده بیزد پر باز، از او زاغ شب شد گریزنده باغ. شهی کابل آورد لشکر به جنگ، برابر 2 صف برکشیدند تنگ. بپیوست رزم گران کز سپیر، گریزنده شد ماه و گم گشت مهر.
برآمد ده و دار و گیر و گریز، ز هر سو سرافشان بود و ترک ریز. جهان جوش گردانی سرکش گرفت، به دریا ز تیغ آب آتش گرفت. همه دشت تابان ز الماس بود، همه کوه در بانگ سرپاس بود. فکنده سری نیزه جانستان، یکی را نیگون و یکی را ستان. ز بس خون خسته زمی لاله‌زار، وزان خستگان خواسته ناله‌زار. تنی پیل پرخون و پرتیر و خیشت، چو زابی به غم رسته بر کوه کیشت. به تیغ و سنان و به گرزوی گران، بکشتند چندان ز یکدیگران. که شد مرگ از آن خار بر چشم خویش، ستوه گشت و نفرید بر خشم خویش. دل جنگیان شد ز کوشش ستوه، شکست اندر آمد به زاول گروه. ز پیشی سپه نوشیاری دلیر، در آمد بغرید چون تند شیر. از این غرچگان چیست چندین گریغ، بکشید هم پوشت با گرز و تیغ. همان لشکر است این که در کارزار، گریزان شدن از شما چند بار. سپه را به یک باره بس باز برد، به نیزه فکند از یلان چند گرد. تنوره زد از گردش اندر سپاه، به هر سو ز زخمش گرفتند راه. بینداختندش به شمشیر دست، فکندند به جانش بر خاک دست. پسرش از دلیری بیفشرد پای، ستد کینه زان جنگ جویان بجای. نخست از یلان پنج بفکند تفت، پدر را ببست بر بری زن و تفت. دلیران زاول همه ترگ و تیغ، فکندند و جستند راهی گریغ. از ایشان همه دشت سر بود و دست، گرفتند بسیار و کشتند و هست. چو شب خیمه زد از پرندی سیاه، در او فرش سیمین بگسترد ما. شهی کابل آنجا که پیروز گشت، بزد با سپه خیمه در کوه و دشت. گریزندگان نزد اسرت به درد، رسیدند پرخون و پرخاک و گرد. بدادندش از هرچی بود آگهی، بماند از هوش و رای مغزش تهی. ز درد سپه و از غم نوشیار، به دل درش با زهر شد نوشیار. نامه اسرت به گرشاسپ. یکی نامه نزدیک گرشاسپ زود، نوشت و نمود آن کجا رفت و بود. ز کابل شه و لشکر آراستن، زنا دادن و باژ و کین خواستن. دیگر گفت چون نامه خواندی بجای، مزندم جز آوردی در اسب پای. بزودی به من رست چون ناگهان، که از خان رسد دست سوی دهان. که من چون شد آن نامه پرداخته، برفتم سپه رزم را ساخته. فرستاده بر جبر آمد برون، یکی باد پی کوهی کوهان هیون. کماسای و دمساز و هنجار جوی، سبک پای و آسانده و تیز پوی. شیک باور رهبر تیزگام، ستوه کش کمخور و پرخرام. شتابنده از پیش و رهبر ز پس، جهنده رهان و گریزنده رس. چو موج از نهیب و چو آتش ز تاب، چو خاک از درنگ و چو باد از شتاب. برای از خرد تیز دیدارتر، به پای از کمان تون رفتارتر. خبردار و برنادل و تیز هوش، بره دیده بان چشم و جاسوس گوش. بسان سان همه شد که از مان ز گرد، پیش با قضا گفت براهی بگرد. کمانور گردش شجستند چو تیر، خمیرش پی و خارزون چون خمیر. گه در زمین یاری درندگان، گهن در هوا جفت پرندگان. اگر سینه بر کوی خارا زدی، بکندی و در ژرف دریا زدی. پی مرچه با پالسی سیاه، بدیدی شبی تیره 100 میل راه.
به پایان کجا دیده بگماشتی، سبکتر ز دیدار بگذاشتی. تنش ابر بود برق دندانی تیز، خیش قطربان و کف برف ریز. چو تیر از کمان بود جستند ز جای، بسانی ستاره نشانهای پای. ز منزل به منزل همی شد چنان، دمان و دوان جهان چون جهان. چو زنگی که بازی کند در خروش، دو لب کرده لرزند و در بانگ و جوش. چو انگوشت کاسان شمارد شمار، پیش بود شمارنده کوه و غور. به یک چشم زخم آزمون را درنگ، بجست از شدن تا به شهری زرنگ. سپهدار را بود کنداگری، پس یافت دانش از هر دری. بدو گفته بود راز اختر نهان، که خیزد یکی شورش در جهان. در این مه ز کابل سپاه بجنگ، بیاید به اسرت کند کار تنگ. ز زاول گروه کشته گردد بسی، ز پیوستگانت کم آید کسی. تو را رفت باید سرانجام کار، کنی رزم و زختر شوی کامگار. فرستاده اینک براه اندر است، چو هفته در آید درست ایدر است. دروغ آبروی از بونه بیسترد، نگوید دروغ آنکه دارد خرد. بگردی دروغ آنکه گردد بسی، از او راست باور ندارد بسی. اراهو که خیزد ز کش یک سخن، بصد راست نیکو نگردد زبون. زبانی که باشد بریده ز جای، از آن به که باشد دروغ آزمای. ستاره شمر شد دیژم روی گفت، بدارنده دادار و بیار و جفت. بدین چهره انگیز گوهر چهار، بدین هفت رخشنده و هفت تار. که ننشینم امروز پیشت ز پای، جز آنگه که گفتی من آید بجای. وگرنه نیارم بدین کار دست، بر آتش نهم دفترم هرچی هست. بگفت و سترلا برداشته، همی بود بره دیده بگماشته. چو از بیم شب زرد شد چهر خور، دوان پرده دار اندر آمد ز در. که بر در فرستاده تیزگام، رسیدست و دارد ز اسرت پیام. سپهدار خواندش بر خویش زود، بپرسید و دید آنچه در نامه بود. همان بود که اختر شمر گفت راست، ز بهرش سبوک خلعت و یاره خواست. شد از دانشش خیره اندر نهفت، از این خوب تر دانش نیست گفت. بر اسپ نبردی درفکند زین، 200 گورد کرد از دلیران گزین. شب و روز پویند از آن سان شتافت، که بادی وزان گردش اندر نیافت. چون این تا به جایی که بود جای شیر، زبر نیستان بود و گنداب زیر. چو تندر همه بیش بانگی هژبر، شده گردنش گرد و گردون چو ابر. به گردانش باشید گفتا به جای، که تنها مرا رزم شیر است رای. شوم زین هژبرانی آگنده یال، یکی را کنم شاهی کابل بفال. هم از پیشش اندر کمین شکار، 3 شیر شکاری شدند آشکار. به گردون همه برفشاندند خاک، به نعره دل سنگ کردند چاک. یکی پیش رو بود با خشم و زور، سپهبد سبوک پای برزد ببور. برآورد بر زه همی شاخی کرگ، ز ترگش برآهیخت زنبور مرگ. به زخمی خدنگ 2 پیکان سرش، فرو دوخت با حلق و یالی برش. بزد نیزه به گرده های دیگر، به کامش برافشاند خونی جگر. فکند از سوم به تیغی نبرد، گرفت آنگه ره شتابان چو گرد. ده دید در راه بر ساده دشت، به پایانی ده با سپه برگذشت. از آن ده برهمن یکی مرد پیر، با آواز گفت ای علی گردگیر. هنرمند گر شاست گر نامی توست،
نیای تو جمشید چه بود درست. به مردی جهان را بخواهی گرفت، بس رزم ها کرد خواهی شگفت. به بند آوری بازوی من هراس، از آن دیو گیتی کنی به هراس. بپرسید گر شاست از راه راست، چی دانستی این واگهی دست کجاست؟ بگفتا که از اندیشه دوریاب، ببینم همه بودنی ها به خواب. نشان آن که دی شیر گشتی برا، به کاوول همی رانی اکنون سپاه. ز شاهش بخواهی ربودن شهی، کنی شهر و بومش ز مردم تهی. بر این مژده خواهم که این کارزار، چو رفتی به بتخانه سوبهار، بر آن خانه وان بت پرستان گزند، نسازی که یزدان ندارد پسند. بر این گر به سوگند پیمان کنی، خرد را به فرهنگ فرمان کنی. سپندت دهم نغز که از هر سه زود، گیری نام و باشد بسیار سود. سپهبد به فرمانش سوگند خورد، چنین گفتشانگه پرستندم مرد. که گر دختر شاه کابل بجام، گهی بزمت آرد می لعل فام. بدان کان فریب است نازش مخور، بفرمای تا او خورد تو مخور. دوم گرت روز ز پیش سپاه، زن در یک خانه خواند زیرا. مشو گرچه زن لابه سازد بسه، بجای تو بفریست دیگر کسی. سوم 5 شهری که نو ساختی، برنجش بسه گنج پرداختی. همه بومش از ریگ دارد نهان، همی خواهد آگندت از ریگ باد. به پیشش بر از چوب ورغی ببند، چو بستی ز ریگش نباشد گزند. سپهدار از او هر سه پذرفت و رفت، همی شد شب و روز چون باد تفت. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 16